السلام علیکم رحمت الله تعالی و برکاته. همیشه بسیار از ما و شما دنبال این هستیم که کدام دعا را بخوانیم تا از غم و از غصه و از محنت و از رنج روزگار خلاص بشویم. یا که بسیار از عزیزان ما پرسان میکنن که کدام دعا را بخوانیم تا که از قرضداری و پریشانی و مشکلات زندگی نجات پیدا بکنیم. امروز این دعا را خدمتتان تقدیم میکنم و امیدوارم این دعا را همیشه بخوانید تا که از مشکلات نجات پیدا بکنیم، هر کدامی از ما و شما. در مورد این دعا دو تا نقل است. یکی که حضرت انس رضی الله تعالی عنه میفرمایند این دعایی است که رسول ما صلی الله علیه و سلم بسیار این را میخواندن همیشه. و دوم ای که نقل است پیامبر صلی الله علیه و سلم روز وارد مسجد شد، در گوشه از مسجد دید که به اصطلاح یکی از صحابه بسیار مت و پریشان، پژمرده، غمگین، محزون نشسته است. رسول ما صلی الله علیه و سلم چون او رحمت للعالمین است، سید المرسلین است، غمخوار امت هست، بالمؤمنین رؤوف الرحیم است، با همون جایگاه و مقام و عظمت که داره پیش نمی انسان غریب و فقیر و محزون در گوشه مسجد میره می نشینه، ازش پرسان میکنه چرا پریشان استی؟ چرا غمگین استی؟ دلیل این همه حزن و غم و اندوه چیست که اینجا آمدی و به پریشان نشستی؟ او عرض میکند که یا رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار قرضدار و پریشان هستم، یعنی در زندگیم بسیار مشکلات دارم. پیامبر صلی الله علیه و سلم برش میگه که آیا دعایی رو برای تعلیم ندم که اگر او دعا رو بخوانی ان شاء الله از این مشکلات نجات پیدا میکنی؟ میفرماید بفرمایید یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. او این دعا هست، دعایی که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم همیشه زیاد خوانده. کوشش بکنید این دعا رو یاد بگیرید و بخوانید. حداقل 5 وقت نماز که در شبانه روز میخوانید، این دعا رو بعد از نمازتان دعا بکنید. امیدوارم ان شاء الله قبول میشه و الله تبارک و تعالی همه مشکلات رو حل میکند. اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن واعوذ بک من العجز والكسل واعوذ بک من البخل والجبن واعوذ بک من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. معنایش چیست؟ پروردگارا به تو پناه میبرم از غم و اندوه و سستی و بخالت و کسالت و تنبلی و غفلت و از قرضداری و پریشانی و از خشم و غضب مردم و از اینکه ظالمی بر ما مسلط بشه. الله به تو پناه میبرم. این دعا را بخوانید ان شاء الله حتما در زندگی راهی برای بیرون رفت از مشکلات پیدا خواهد شد و بدون شک دعا مؤثر هست و امیدوارم که دعا را یاد بگیریم و همه ما و شما بخوانیم، به خصوص اونهایی که همیشه به اصطلاح پرسان میکنن که کدام دعا را بخوانیم تا از مشکلات و از رنج و از محنت خلاص بشیم. و در هر مشکلی، در هر قضیه‌ای، در هر سختی، در هر غم و اندوه و مصیبتی که در زندگی پیش میاد، این دعا مؤثر هست. یعنی تنها در یک مورد نیست، چندین قضیه، چندین مورد در این دعا ذکر است. معناش است خداوندا از غم و اندوه، ناتوانی، سستی، بخیلی و خوف و ترسویی و ماندن به زیر بار قرض مردم و از تسلط ظالم بر ما، پروردگارا به تو پناه میبرم. یعنی از همه نمی مواردی که در زندگی دامنگیر انسان ها میشه. ما اکثریت ما نمی مشکلات در زندگی داریم. فرق میکنه مشکلی هر کسی، یا قرضدار هستیم یا به زیر دست ظالمی قرار داریم. حالا این ظالم هر کسی که باشه، برادر باشه، پدر باشه، شوهر باشه، همسایه باشه، دوست باشه، رفیق باشه، هر کسی که باشه، دشمن باشه، ظلم است، فرق نمیکنه. یا میترسیم، احساس ترس و خوف میکنیم، یا غم و اندوه داریم، یا سستی و کسالت و تنبلی داریم، غفلت داریم. حتما یکی از این مشکلات در زندگی وجود داره. بنابراین این دعا را بخوانید. یک بار دیگر تکرار میکنم تا عزیزان ما بهتر بدانند. اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن واعوذ بک من العجز والكسل واعوذ بک من الجبن والبخل. یا من البخل والجبن به اصطلاح هر دویش صحیح است. و اعوذ بک من غلبة الدین و قهر الرجال. پروردگار از همه این مواردی ذکر شده به تو پناه میبریم. امیدوارم یاد گرفته باشین، موفق و کامیاب باشین. السلام علیکم و رحمت الله.